خیلی اوقات شده که خواستیم لاغر کنیم اما نمیدونستیم باید چی کار کنیم، یا حتی رژیم گرفتیم، ورزش کردیم اما بازم نتیجه نگرفتیم. در این ویدیو قراره 5 نکته اصولی و ضروری برای لاغری، چربی سوزی و همچنین کاهش سایز رو با هم یاد بگیریم تا بیایم اصولی این کار رو و این هدفمون رو بهش برسیم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. درود بر همه فارسی زبانان سرتاسر دنیا. من دکتر امیرحسین ربیعی راد هستم و خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از این کانال. مورد اول، استرس طولانی مدت. ببینید زمانی که شما در معرض استرس بلند مدت و طولانی مدت باشید چه اتفاقی برای بدنتون میفته. زمانی که شما در بلند مدت در معرض استرس باشید باعث ترشح و فعال شدن هورمونی به نام کورتیزول میشه. زمانی که این هورمون ترشح بشه از بدنتون میاد پروتئین های بدنتون رو برای استفاده کردن از منبع انرژی تجزیه میکنه و این تجزیه کردن پروتئین بستگی به اون پروتئینی که برای بدنتون هست و پروتئین ها کارهای مختلفی در بدنتون انجام میدن. بسته به اون پروتئینی که انتخاب میکنه برای تجزیه کردن به عنوان منبع انرژی میتونه مشکلاتی برای شما ایجاد کنه. علاوه بر اون نیاز داره که این پروتئین رو به عنوان یک چیزی تبدیل کنه که بدن بتونه ازش استفاده کنه، یا باید به چربی تبدیل کنه یا به قند. و زمانی که به چربی و قند تبدیل میکنه و یک مقدارش هم در بدن شما میمونه قطعا و اون مقداری که نیاز داره رو مصرف میکنه، در واقع یک جورایی از دو روش بهتون ضرر میزنه. یک که حیاتی تر هم هست، پروتئینی که شما بدن شما نیاز داشته اومده رو تجزیه کرده، و دو اینکه چربی و قند اضافه به بدنتون اضافه کرده و باعث شده شما چاق‌تر بشید و وزنتون و چربیتون هم بیشتر بشه. و افرادی که در استرس بلند مدت باشن معمولا شکم‌های خیلی بزرگ و پاهای تقریبا لاغری دارن. ببینید استرس چیزی نیستش که کلا بخوایم از زندگیمون حذف کنیم. هممون یک مقدار استرسی داریم، کوچیک، بزرگ و عوامل مختلفی هم داره. سعی کنید از شرایط و افرادی که برای شما استرس ایجاد میکنن، اون هم برای بلند مدت دوری کنید، اون شرایط رو حذف کنید، یا اگر میتونید اون آدم رو بذارید کنار یا حداقل برای یک مدتی از اون دور باشید. و همچنین مهمترین توصیه که میتونم مخصوصا برای ایرانی‌ها بکنم اونم چیزی نیست جز اخبار گوش نکنید. زیاد سمت اخبار و این چیزا نرید. حدودا 90% اخبارهای بد هستن و باعث میشن که انسان دپرس بشه، استرس زیاد بشه و این گونه شرایط رو برای انسان فراهم میکنن. پس سعی کنید تا جایی که میتونید زیاد دنبال اخبار نرید. خب مورد دوم، خواب خوبه. مورد اول و دوم یعنی استرس و خواب یک رابطه خیلی نزدیک با هم دارن. زمانی که شما استرستون زیاد باشه، همونطوری گفتیم چه اتفاقی میافتاد؟ کورتیزول بدن و خونتون زیاد میشد. زمانی که کورتیزول زیاد میشد یک سری اتفاقات دیگه اتفاق میافتاد. علاوه بر اون باعث میشه که شما یک سری استرس داشته باشید و آروم نباشید و در واقع نتونید آرامشتون رو حفظ کنید و همچنین و اینجوری باعث میشه زمانی که شما میخواید بخوابید هم خوابتون نبره و حتی اگر تونستید بخوابید صبح که بلند بشید خواب خوبی نداشتید، کیفیت خوبی نداشته یا خوابتون رو خیلی کمتر میکنه. و زمانی که شما خوب نخوابید چه اتفاقی میفته؟ کیفیت کارهاتون در طول روز و انرژی بدنتون کمتر میشه و اینجوری در نتیجه کیفیت زندگیتون هم کمتر میشه. خیلی از افراد بودن که بهترین رژیم رو گرفتن، بهترین ورزش‌ها رو کردن، اما باز هم نتیجه نگرفتن. چرا؟ چون خواب کافی نداشتن. و چرا خواب کافی نداشتن؟ اکثر این افراد دوباره استرس داشتن و نتونستن خوب بخوابن. و اگر شما هم جز افرادی هستید که بهترین برنامه غذایی، بهترین ورزش رو دارید اما بازم نتیجه نمیگیرید، باید جوابشون رو توی خواب بررسی کنید. آیا خوب میخوابید؟ چند ساعت میخوابید؟ و آیا زمانی که میخوابید بلند میشید از خواب یا نه؟ حتی اگر شما نیم ساعت زودتر بخوابید، از اون ور نیم ساعت دیرتر بلند بشید، یعنی حدوداً 1 ساعت خوابتون رو افزایش بدید، تغییرات خیلی معجزه آسایی رو هم در لاغری و چربی سوزی و هم در زندگیتون میتونید حس کنید. خب قبل از اینکه بریم سراغ مورد سوم، اگر تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید لایک یادتون نره و همچنین با سابسکرایب کردن این کانال میتونه از من و این کانال حمایت کنید و ویدیوهای جدیدی که در این کانال قرار داده میشه رو مشاهده کنید و استفاده کنید. مورد سوم چیزی نیست جز بالا بودن مقاومت انسولین. زمانی که مقاومت انسولین در بدنتون بالا باشه چه اتفاقی میفته؟ ببینید شما دقت کردید که از یک وزنی به هیچ عنوان پایین‌تر نمیایید. مثلا میگم شما 85 کیلویید و میخواید هی بیاید پایین‌تر ولی مثلا رو 80 دیگه گیر میکنید. دیگه نه اون برنامه غذایی جواب میده، نه اون ورزشی جواب میده، نه خواب کافی جواب میده. هیچ کدوم از اینها جواب نمیده و نمیذاره که شما مثلا از 80 کیلو بیاید
پایین‌تر. این به خاطر بالا بودن مقاومت انسولینه و ما باید سعی کنیم چیکار کنیم؟ این بالا بودن مقاومت رو بشکنیم بیاریمش پایین‌تر، از اون ور حساسیت انسولین رو ببریم بالاتر. یه ویدیو کاملا ویژه در مورد این مورد ساختیم که این بالا براتون قرار داده میشه. حتما بهتون توصیه میکنم بعد تموم شدن این ویدیو یک سر هم به اون ویدیو بزنید تا یاد بگیرید که چگونه میشه مقاومت انسولین رو بیاریم پایین، از اون ور حساسیت رو ببریم بالا. اما در این ویدیو هم 2-3 مورد رو میخوام بهتون بگم که با این کارها میتونید مقاومت انسولین رو بیارید پایین و حساسیتتون رو ببرید بالاتر. 1. روزانه سعی کنید یک قاشق سرکه سیب رو با آب حل کنید و اون رو میل کنید. 2. در هر جایی که میتونید مثل چای، شیر یا فراورده هایی که با شیر درست میکنید یا هر غذایی که میتونید دارچین رو به اون اضافه کنید و اینجوری میل کنید. مورد سوم کروم پیکولینات. اگر دوست داشته باشید و خواستارش باشید میتونیم یک ویدیو ویژه و مخصوص در مورد این مورد بسازیم. مورد چهارم ویتامین های گروه B. با استفاده کردن از اینها میتونید مقاومت انسولین رو به شدت بیارید پایین و حساسیتش رو ببرید بالاتر. اما همونطور که گفتم یه ویدیو کاملا ویژه و جداگانه ساختیم که حتما بهتون توصیه میکنم اون رو هم ببینید. مورد چهارم ورزش کردن. خب ما تقریبا 2 دسته ورزش داریم، ورزش‌های آنایروبیک و ورزش‌های آیروبیک. ورزش‌های آنایروبیک تقریبا ورزش‌هایی هستن که شدتشون بالاه اما مدت زمانیشون کم، مثل وزنه زدن، بدنسازی، یه چیزی رو پرت کردن. اینا همه ورزش‌هایی که شدت بالایی دارن اما در مدت زمان خیلی کمی انجام میشن و نیازی به اکسیژن برای انجام دادن این فعالیت ها نداریم. اما یک سری فعالیت ها و ورزش هایی هم داریم که آیروبیک هستن. اینها مثل پیاده روی کردن، دویدن، دوچرخه سواری ورزش هایی هستن که مدت زمان طولانی تر اما فشار و شدت کمتری دارن و در اونها هم اکسیژن مصرف میشه، برخلاف مورد قبلی و ورزش های آنایروبیک. خب حالا توصیه ما چیه؟ توصیه ما اینه که شما هم ورزش آنایروبیک رو انجام بدید هم ورزش آیروبیک رو. یعنی تقریبا شما باید این دو تا رو با هم میکس کنید و به صورت ترکیبی هم ورزش آیروبیک انجام بدید هم ورزش آنایروبیک. برای مثال اگر شما به باشگاه بدنسازی میرید و در طول هفته 3 بار میایید وزنه میزنید و ورزش‌های آنایروبیک رو استفاده میکنید، بهتره بعد از هر تمرین حدوداً 15 الی 20 دقیقه بیایید در فضای باز و یا بر روی تردمیل و یا دوچرخه‌های موجود در باشگاه یا اگر خودتون دوچرخه دارید بیاید از اون استفاده کنید، 15 تا 20 دقیقه ورزش آیروبیک انجام بدید و رفتید خونه رو استراحت کنید. و روزهای تعطیل هم میتونید حدوداً بین 20 تا 30 دقیقه در هوای آزاد با سرعت و شدت کم راه برید و اینجوری ورزش آیروبیک رو هم انجام بدید. مورد پنجم رژیم فاستینگ و یا روزه‌داری برای بلند مدت. منظور ما از این رژیم و روزه‌داری مثل روزه‌داری در ماه رمضان که حدوداً 16-17 ساعت غذا نمیخوریم نیست، بلکه منظور ما از این رژیم اینه که تا زمانی که شما خیلی گرسنتون نشده غذا نخورید. ببینید بدن انسان برای چه غذا میخوره؟ برای اینکه بتونه اون انرژی که در طول روز نیاز داره رو برطرف کنه و اینجوری بتونه کارهاش رو انجام بده. پس تا زمانی که گرسنتون نشده بدنتون نیاز به انرژی نداره و بهتره که یک ذره به بدنتون هم گرسنگی بدید تا بتونه اون چربی هایی که در بدنتون وجود داره اونها رو تجزیه کنه و از اونها به عنوان منبع انرژی استفاده کنه و اینجوری باعث میشه که میزان چربی ها هم کمتر بشه. اگر شما با روزی 2 الی 3 وعده غذا خوردن کامل سیر میشید، نیاز به حل و حوله ندارید، در همین حد نگه دارید. به مرور زمان سعی کنید مثلا یک وعده کمتر کنید. اگر 3 وعده میخورید 2 وعده بخورید، یا اگر 2 وعده غذا میخورید یک وعده غذا بخورید و سعی کنید میزان چربی موجود در اون غذا را هم افزایش بدید. خب این بود 5 تا نکته‌ای که خیلی ضروریه و برای چربی سوزی اصولی شما نیاز دارید که اونها رو انجام بدید. علاوه بر این ما 5 نکته مهمتر و اصلی‌تر رو ساختیم ویدیوش رو. در واقع 5 نکته اون ویدیو با اضافه 5 نکته این ویدیو با هم میشه 10 تا نکته که همه اونها برای چربی سوزی اصولی نیازه. و حتما اگر شما یک نتیجه مطلوب و خوبی می‌خواید از این چربی سوزی بگیرید، بهتره که هر دو تا این ویدیوها رو کامل ببینید و از این 10 تا نکته نهایت استفاده رو ببرید. مرسی که همراهی می‌کنید. روزتون بخیر.